در تاجیکستان بیش از 100 نامگوی هنرهای مردمی کاسبی از پرداخت انداز کاملا آزاد شدند. ادرس بافی و شیرازدوزی، رسامی، هیکل‌تراشی، سنگ‌تراشی و نی و ربابسازی از جمله 104 نامگوی هنر و کسب‌های شدند که از پرداخت مالیات آزاد شدند. این قرار حکومت تاجیکستان تحت رقم 60 صادر گردیده است. بر علاوه این امتیاز، کاسبان اینچنین از گرفتن پتنت یا شهادتنامه صاحبکاری هم خلاص شدند. با پیشنهاد امامعلی رحمان سال 2018 سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی اعلان شده است. حکومت با دادن امتیاز به کاسبان می‌خواهد از یک طرف کسب‌های کهنه را از نابودی نجات دهد و از سوی دیگر برای یک عده کاسبان امکان فعالیت کردن را فراهم سازد. چون برخی از کسب‌هایی که در اینجا ذکر شدن از جمله کاشین‌پزی، خاتمکاری، خرمه‌سازی، چالبندبافی برای اکثر ساکنان مخصوصاً جوانان ناآشنا است. کاسبان میگویند از روی این پیشه‌ها درآمدی چندانی ندارند، اما آزاد شدن از مالیات آنها را به پیشه‌شان بیشتر دلگرم خواهد کرد. ارگشبای غفوروف ساکن ناحیه استرافشن یکی از 10 کاسبان تاجیکستان است. کسبی عجوبه سازی را از بابا و بابا کلانش به میراث گرفته است. کاسبان به مثل ارگشبای غفوروف تا کنون با گرفتن پتن فعالیت می‌کردند. اندازه هر ماهی اکثر کاسبان 180 سامانی در یک ماه مقرر شده بود. ارگشبای غفوروف همراه با فرزندانش در حوله خود در استرافشن از سفال سووینیر، عجوبه و خشتک‌های سفالین می‌پزد. او گفت عجوبه میگن عجیبه. همین اعضای خشتک‌های سفالین که از کفاش خشتک دارد و بعد نمودهای افسانوی بازیچه‌های سفالی من میشه. خریداران اصلی عجوبه‌های غفوروف بیشتر سیاحان خارجی اند. او میگوید مردم تهجویی چندان به عجوبه‌های سفالین او توجه ندارند و برای طفلان خود اکثر وقت لختک و بازیچه‌های پلاستماسی ساخت چین را می‌خرند. حالانکه بازیچه و عجوبه‌های ساخته غفوروف همگی از گل آماده شده برای صحتی طفلان به فرق از پلاستماس زیان ندارند. سرازیر شدن محصولات ارزان ساخت چین به تاجیکستان بازار بسیاری از محصولات کاسبان را حتی در بازار داخلی تنگ کرد. تاجران عین زمان به بازارهای تاجیکستان شروع از داس و تبر، بلغ و تشه تا تاقی و شیراز پاچه ساخت چین را وارد میکنند که تا کنون این نمودی محصولات را تنها کاسبان محلی استحصال میکردند. هرچند محصولات ساخته چین صفتی بلند ندارد، نرخ ارزان آنها را در بازار رقابت پذیر میکند. کاسبان میگویند آزاد شدن از پرداخت انداز یک سرباری را از دوش آنها خالی میکند و در رقابت با مالهای چین تواناتر خواهند شد. نگینه اکرام‌آور رهبر انجمن کاسبان و هنرمندان در تاجیکستان روز 21 فوریه در صحبت با رادیو آزادی گفت عین زمان رقیب اساسی کاسبان تاجیکستان نه محصولات چین بلکه مال استحصال ازبکستان است. او گفت اگر که ویا پورا از انداز آزاد باشند و یگان حجت تصدیق کننده نگیرند مگر ویا حمایه دعوا پچ خیل میشوند ساعت می بسوان گرفتن ساعت ادیس چینی با کجا با قیدی کجا با می استان نباشد بهتر وجود دکت و قیدی یگان جبا نمی استان ویا. اکرام و افزود حالا اکثر دکان‌های مال هنرهای مردمی محصولات ساختی ازبکستان را می‌فروشند. او گفت از مالیات آزاد کردن کاسبان پیشنهاد آنها بود چون که کار و درآمد اکثر کاسبان موسمی است و آنها توان تمام سال پرداخت کردن انداز را ندارند. قرار حکومت کاسبان را از ضرورت گرفتن پتنت و یا شهادتنامه صاحبکاری نیز آزاد می‌کند. اما اکرام‌آور میگوید در این حالت کاسبان هنگام بازنشسته شدن از گرفتن نفقه و دیگر کمک‌های اجتماعی محروم می‌شوند و از این رو آنها طرفدار پتنت گرفتن کاسبان هستند.